بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغسلني فيهم من الذنوب وطهرني فيهم من العيوب وامتحن قلبي فيه بتقوى القلوب يا مقيلا عثرات المذنبين يا مقيلا عثرات المذنبين. بسم الله الرحمن الرحیم و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین و لعنة الله علی اعدائهم اجمعین. السلام علی اسم الله الرضی. سلام بر امیر المؤمنین که مظهر اسماء حسنا الهی است. امیر المؤمنینی که همواره دلسوز ما بوده است. امروز روز 23 از ماه مبارک رمضان که همان فضائل شب 23 رو خواهد داشت، به امت اسلامی و مقام معظم رهبری و امام زمان علیه السلام این مصیبت عظما رو تسلیت عرض میکنیم. در این روز از خدای متعال میخواهیم اللهم اغسلنی فیه من الذنوب، خدایا مرا در این ماه از گناهان پاک کن. فرمودند که ماه مبارک رمضان ماه شستشوی روح انسان است از گناهان. نبی اکرم صلوات الله علیه و آله در اون خطبه شعبانیه فرمود بدبخت اون کسی است که ماه رمضان بگذرد و مشمول مغفرت خدای متعال نشه. یعنی ما زمینه‌های بخشش خدای متعال رو فراهم نکنیم. به هر حال این ایام خاصی است که باید یک تحولی در وجود ما پیدا بشه. تصمیم داشته باشیم که عالماً دنبال گناه نریم و از گناهانی که مرتکب شدیم توبه بکنیم. توبه واقعی از گناهان که پشیمانی نسبت به گناهانه و تصمیم جدی بر عدم عوده نسبت به گناهانه و جبران کردن در هر وقتی مطلوبه. ولو اینکه شب قدر هم گذشته باشه، اما فرمودن خدای متعال رحمتش بیکرانه، زمینه‌های تحول رو در ما قرار داده و طهرنی فیه من العیوب. هم انسان باید در جهت رفع گناهان و هم برطرف کردن صفات نفسانی باشیم. به هر حال این امور از موانع وجود ماست، هم گناه هم صفات رذیله که انسان رو به صورت حیوانات مناسب با این صفات رشد میدهد. صفت کبر موجب بشه که انسان به صورت مورچه محشور بشه و همینطور اوصاف دیگر اگر در وجود انسان بمانه حتما چهره انسانی انسان رو تغییر میده. لذا این ایام مناسبی است که انسان در حالات خودش بیشتر فکر بکنه، ببینه که در روابط گوناگون زندگی دارای چه صفاتی است. صفت حسد، صفت کبر، صفت عجب، صفت بدبینی، بدخلقی، اینها همش موانع قرب انسان است. و امتحن قلبی فیه به تقوی القلوب، خدایا دل مرا با تقوا امتحان بکن. تقوا باید در جان انسان بیاد. البته نمود داره، نمود تقوا در دوری از گناهانه،
و انجام طاعات و دستورات شرع مقدسه. اما حقیقت تقوا همونطور که نبی اکرم صلوات الله علیه و آله به ابوذر فرمود اشاره کرد یا ابوذر التقوا ها هنا، تقوا در قلبه. یعنی انسان یک حالت محفوظ بودن رو پیدا بکنه، بخواد که همواره در مسیر اطاعت پروردگار باشه، در جهت دوری از گناهان و آلودگی ها قرار بگیره. این رو میگن تقوای دل، که هر وقت اگر خدای نکرده یک لغزشی براش پیدا بشه بلافاصله متنبه بشه. وقتی که انسان بلافاصله به نقصش آگاهی پیدا کرد، به عیوبش به هر حال واقف شد و در صدد برطرف کردنش قرار بگیره، بداند که عنایت الهی شامل حالش شده. ما باید این عنایات رو در این ماه درک بکنیم. لذا به خدای متعال عرضه می‌داریم یا مقیل اثرات المذنبین، ای اقاله کننده، ای بخشنده لغزش های مؤمنین. ما همواره باید به دامن بخشندگی خدای متعال پناه ببریم و عرضه بداریم که خدایا ما هیچی نداریم جز نقص، به درگاه تو چیزی نداریم. این ایام و لیالی تضرع است، مخصوصاً با توسل به ذیل عنایت امیرالمؤمنین علیه السلام ما این شخصیت والا مقام رو، بالاترین شخصیت عالم بعد از نبی اکرم صلوات الله علیه و آله رو واسطه قرار بدیم که انشاءالله به واسطه اون حضرت خدای متعال گناهان ما رو ببخشد و توفیق برگشت نکردن به گناهان رو تا آخر عمر عنایت بفرماید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.